اعتراضات در ایران با فراخوان شاهزاده رضا پهلوی به نقطه‌ای بی‌سابقه رسیده و تحولات با سرعتی کم سابقه پیش می‌روند. لیلا حسین‌زاده، فعال دانشجویی و زندانی سیاسی سابق، همواره بر عدالت اقتصادی و مطالبات صنفی متمرکز بوده. تاکید او بر حقوق اقلیت‌ها از جمله زمانی که حدود 2 سال پیش بی‌حجاب و با لباسی شبیه به لباس کردی از پایان نامش دفاع کرد، فضای مبارزات دانشجویی را وارد مرحله کاملا تازه کرد. همینطور در دی 96 در دانشگاه او و همفکرانش شعار اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام ماجرا را سر دادند، جرقه‌ای که آغاز دومینووار وقایع و اعتراضات بعدی بود. او متولد سال 1370 است و از سال 88 یعنی از 18 سالگی فعالیت سیاسی و مدنی داشته. حالا هم که برای یک فرصت مطالعاتی به آلمان آمده، برای نخستین بار با BBC فارسی گفتگو می‌کند. تحلیل او از شرایط امروز ایران چیست؟ آیا همگرایی بین گروه‌های مختلف اپوزیسیون شدنی هست؟ من فرناز قاضی‌زاده هستم و این گفتگوی ویژه است با لیلا حسین‌زاده. لیلا حسین‌زاده، خیلی خوش اومدید به این برنامه گفتگوی ویژه. شما همواره بر سازماندهی از پایین تاکید داشتید در تمام طول دوره‌ای که فعالیت دانشجویی و مدنی می‌کردید. این نوع حضور عمومی از طریق فراخوان چهره‌های سیاسی رو چطور تحلیل می‌کنید؟ نظرتون چیه؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما و ممنونم ازتون. اول اینکه این اعتراضات 12 روزه، یعنی اگر که در مورد خود این اعتراضات صحبت بکنیم 12 روزه که در جریان هستن و فراخوان آقای رضا پهلوی 2 روزه که داده شده. بنابراین اینکه این اعتراضات رو به نوعی نسبت بدیم شروعش رو یا حتی گسترشش رو با فراخوان آقای پهلوی اشتباهه. من فکر می‌کنم که بسیاری از چهره‌های سیاسی در ایران یک مسیری رو یاد گرفتن شبیه به آنچه که پادشاه شازده کوچولو در کتاب شازده کوچولو اون نقش پادشاه انجام میداد و این که میبینن مردم چه کار میکنن و به همون فراخوان میدن. این اتفاق سر چیزهای مختلفی افتاده، مثل بحث مبارزه با حجاب اجباری، اعتراضات سیاسی، حتی اعتراضات صنفی و غیره. تا الان ما خیلی تصویر روشنی نداریم، برای اینکه تا این لحظه که داریم مصاحبه می‌کنیم اینترنت قطع هست از شب گذشته و خیلی هم روشن نیست که دقیقاً چه تصویری رو میشه از ایران دریافت کرد. اما میدونیم که حضور خیلی گسترده بوده، خیلی فراتر از همه شب‌های قبلش. من نتیجه طبیعی گسترش اعتراضات میدونم این رو. این به منزله این نیستش که انکار بکنیم یا رد بکنیم که گروه‌های سیاسی و چهره‌های سیاسی مختلف داخل ایران طرفدار ندارن. اینکه این اعتراضات نه شروعش و نه گسترشش نمیتونیم پیوند یک به یک برقرار بکنیم با فراخوان چهره سیاسی، برمیگرده به خود منطق این اعتراضات و منطق اعتراضات در طول یک دهه گذشته در ایران. ببینید اعتراضات از بازار شروع شده. معمولاً اعتراضات بازاریان در ایران محدود به خود این صنف باقی میموند، اما این بار با سرعتی روزافزون شروع به گسترش کرد و دلیل داره. بسیاری از تحلیلگرا در واقع پیش بینی کرده بودند که اعتراضات توده‌ای توی ایران در واقع توی خرداد و در تابستون اصلا اتفاق میفته و خب شرایط جنگی بود که این رو به تعویق انداخت. میخوام بگم وضعیت توی ایران به نحوی هستش و به نحوی غیر قابل تحمله برای مردم که هر جرقه‌ای میتونه در واقع آتش اعتراضات رو شعله‌ور بکنه و این اعتراضات در گسترش خودشون مادامی که بتونن و از سد نیروی سرکوب عبور بکنن عبور میکنن حتما. آنچه که امروز داریم میبینیم این که برخی از شهرها آزاد میشن، حداقل برای ساعاتی یا حداقل برای روزهایی. این اتفاق به وفور طی 8 سال گذشته توی ایران افتاده، از خود دی 96 افتاده. در آبان 98 اگر که اون کشتار وسیع نبود، اعتراضات با سرعتی بسیار شدیدتر از آنچه که امروز داریم میبینیم پیش میرفتن و در طی 2-3 روز چندین شهر، بخشای مهمی از شهرهای بزرگ مثل شیراز در واقع آزاد شده بود در آبان 98.
و این چیزی که دارید ازش صحبت میکنید تحت عنوان بی سابقه، اگر با نگاهی درونی‌تر و داخل میدان نگاه بکنیم اتفاقاً بی سابقه نیست. اتفاقاً شرایط سرکوب و شرایط افتراق‌ها باعث شده که اعتراضات اینرسی بیشتری داشته باشند و برخی از گروه‌های اجتماعی با طمأنینه بیشتری یا تردید بیشتری به اعتراضات بپیوندند. اما اون در واقع شکل اعتراضی که هر آینه و در هر اعتراض شجاعانه تر شده، جسورانه تر شده و از حق دفاع مشروع مردم در اعتراضات بیشتر و بیشتر استفاده کردن، باز این هم نتیجه منطقی برخورد رژیمه و سرکوب هایی که رژیم کرده و مردم میدونن به نحو دیگه ای نمیتونن پیش برن. آیا فرق عمده‌ای میبینید در اتفاقاتی که ظرف این 2 هفته اخیر شاهدش بودیم؟ بله، من فکر میکنم تفاوت عمده‌ای که اعتراضات امروز با اعتراضات پیشین داره اینه که تلاش میشه به انواع مختلف اون تکثری که همیشه این جنبش سرنگونی طلبی طی 1 دهه گذشته 8 سال گذشته داخل ایران داشته، اون تکثر در واقع به نفع یک جور یگانگی، یک جور وحدت، یک جور تک قدرتی به نوعی مصادره بشه یا تقلیل داده بشه. شما نگاه کنید از شروع این خیزشی که میتونیم اسمش رو بذاریم خیزش یا جنبش سرنگونی طلب حداقل، اگر هیچ چیز دیگه نگیم، که از دیماه 96 اتفاق افتاده، ما داریم میبینیم نیروهای اجتماعی مختلف، من با نیروهای سیاسی فعالان و اینها کار ندارم، با نیروهای اجتماعی کار دارم، نیروهای اجتماعی مختلف با مطالبات خودشون و با همه آنچه که بودن به طرق مختلف در این جنبش مشارکت کردند. لحظه شروع این جنبش رو یک بار دیگه امروز خوبه که مشاهده بکنیم. در دیماه 96 مردم در حالی در واقع فراخوان، اون موقع خیلی جالبه که فراخوان اولیه اون اعتراضات به نوعی از سمت حکومت داشت مدیریت میشد برای دعواهای درون جناحی. ولی مردم در حالی اون رو بدل به یک خیزش تمام عیار توده‌ای کردن که به طور همزمان و تقریبا چند روز پس و پیش عرب‌ها در خوزستان قیام کرامت، در واقع اعتراضاتی تحت عنوان قیام کرامت رو راه انداخته بودند. همزمان 1-2 روز پس و پیش ویدا موحد بالای سکو رفت و در واقع اون جنبش دختران خیابان انقلاب شکل گرفت. دانشجوها کنار مردم ایستادن. چون وقتمون کم هست، من میخوام فقط این رو تموم بکنم، ممنونم ازتون. و درویش ها به عنوان یک اقلیت مذهبی جلوی زندان در واقع تحصن کرده بودند. شما دارید میبینید این جنبش سرنگونی از لحظه شروعش شکلی از تکثر و از نیروهای اجتماعی داشته که با ورود خودشون به این اعتراضات اون رو تقویت کردن بدون اینکه بخوان در واقع چیزی رو سانسور کنن یا به نفع یک ایده، یک جریان، یک نیرو خودشون رو تقلیل بدن. کاملا روشن هست که شما نگران این هستید که این جنبش در واقع به نوعی مصادره به مطلوب بشه. از صحبتاتون کاملا روشن هست که این نگرانی عمده شماست. اما برخی میگن که ما نیاز داریم به یک چهره محوری، میگن که بخش عمده‌ای از جامعه، اون بخش خاکستری، گروه‌هایی که فعال هستند، گروه‌هایی که مبارزه می‌کردند سالها، که همیشه در زمین بودند و همین حالا هم احتمال زیاد هستند، مسئله آوردن گروه‌های خاکستری هست که میگن بدون یک چهره شاخص اینها وارد نمی‌شدن و الان شاهزاده رضا پهلوی در واقع به عنوان یک چهره شاخص اومده و در اون جایگاه قرار گرفته. پاسختون به اونها چیه؟ خانم قاضی‌زاده، ببینید بازاری‌های تبریز و بازاری‌های اصفهان اعتصاب کردن قبل از این فراخوان. من فکر میکنم هیچ گروهی رو توی ایران نتونیم بیشتر از این 2 نام در واقع ازشون صحبت کنیم، حداقل به عنوان قشر خاکستری. این چیزی نیستش که شما بتونید با چهره آوردن یا در واقع
یک چی میگن ریسمانی رو وسط گذاشتن برای اینکه بقیه بهش چنگ بزنن درست بکنید. من فکر میکنم اساساً پرداختن چنین چیزی به یک ایده بسیار قدیمی و دستمالی شده و ناکارآمد از سازماندهی خیزش‌های خیابانی و انقلاب‌ها برمیگرده که خیلی به طرز جالبی سالهای گذشته به صورت مداوم ناکارآمدی خودش رو در همین جنبش هم نشون داده، ولی مداوم تکرار میشه. نه به این دلیل که شیوه های دیگه در دسترس نیستن، اتفاقا در دسترس هستن، به این دلیل که منافع دیگه در جریان هست و داره پیگیری میشه. اینی که صحبت از چهره ها بشه خب و مداوم سر این در واقع تو بوق و کرنا شده و هی صحبت شده از اینی که بدون چهره نمیشه. ببخشید سال 96 که مردم اومدن بیرون، کدوم یک از این چهره هایی که همه این سالها ثبت شدن اساساً داشتن به این فکر میکردن که این رژیم رو میشه انداخت؟ مسئله مهم دیگه این هستش که حکومت اسلامی ظرف این 2-3 دهه گذشته به شدت با هر گونه فعالیت صنفی، با هر گونه تشکلی که در داخل ایران میخواست پا بگیره، از تشکل محیط زیست گرفته تا خیریه ها تا خود شما تشکل های دانشجویی، به شدت برخورد کرده. همین الان مهمترین چهره های گروه های مختلف صنفی و سیاسی و اجتماعی الان در زندان هستن. چطور میتونن این گروه ها فعالیت بکنن وقتی که تا این حد تحت سرکوب قرار گرفتن؟ آیا فکر نمی کنید زمان اون رسیده که به هر حال از این مرحله بشه یک جوری عبور کرد، بعد از اینکه بالاخره جمهوری اسلامی به نوعی دچار تحول، دچار تغییر، دچار هر اتفاقی که بعداً افتاد، اون وقت بریم سر اینکه باید به دموکراسی چطوری رسید؟ خانم قاضی‌زاده، ببینید من اینجا نشستم، خب آرزوم لحظه سرنگونی این رژیم سفاک و جنایتکار رو ببینم. خب این آرزوی خیلی شخصی منه، فقط یک چیز صرفاً سیاسی نیست. خب ولی وقتی که نگاه میکنم مثل بسیاری از نیروهای اجتماعی و سیاسی دیگه، وقتی که نگاه میکنه آدم امروز وضعیت در واقع شبکه آقای پهلوی و فراخوان هاشون رو ببینید، میگن که آوردن اسم قوم یعنی تجزیه طلبی، یعنی هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده، بیشتر جمعیت در واقع کشور ایران رو انگ زدن و گذاشتن کنار. خب این اتفاق، اینی که ایشون میگن چیزیه که سالهاست دارن براش تلاش میکنن به نفع یک چیز واحد، که اون چیز واحد ناممکنه. هر موقع خواستن اون چیز واحد رو بیارن وسط پاشیده، اون چیز واحد رو جمهوری اسلامی هم خواسته بیاره وسط و جامعه متکثر ایران نمیتونه تاب بیاره. اتفاقا به خاطر همون شرایط تاریخی، به خاطر همون تکثر تاریخی نمیتونه تاب بیاره. وقتی که من این وضعیت رو میبینم میگم باشه، ما اصلا مثل 57 درسته میگیم این بیفته، این وضعیت انقدر غیر قابل تحمله بیفته، بعدش ببینیم چه کار میکنیم. من به شخص اینو دارم صادقانه میگم. خب یعنی انقدر این وضعیت قابل تحمله، انقدر هر روزش کشتار و کشتار مردمی که دیگه نون ندارن بخورن، حتی میگم اوکی این بیفته، بعدش ببینیم چه کار میکنیم. ولی وقتی روی کرده مهمترین اپوزیسیونی که به زور در واقع رسانه و سرمایه اومده شده صدای اول رو میبینم که ایشون انگار که برای سرنگونی دارن تلاش میکنن، برای کنترل اعتراضات دارن تلاش میکنن. بابا اون طرفی که خمینی هم بود 4 کلمه قبلش برگشت گفتش که همه میتونن حرف بزنن، نمیدونم مارکسیستا هم بنویسن، نمیدونم این حرفا رو زد. بله. امروز آقای پهلوی الان فکر میکنید گروه‌های دموکراسی خواه باید چه بکنن؟ نیروهای اجتماعی وسیعی رو داره تیغ اینا رو کند میکنه، داره اینا رو به تردید میندازه. خب اون گروه ها باید چه بکنن خانم حسین زاده؟ امروز وسط خیابون بودن، تا امروز داشتن خون میدادن، امروز دارن تردید میکنن که ایوا این وضعیت داره عوض میشه، قراره که اول از همه من از تیغ بگذرونن. ببخشید وقتی یک نیروی عمل کردش اینه،
شما به عنوان یک ناظر بی‌طرف وقتی نگاه میکنید دارید میبینید این نیرو میخواد کنترل بکنه اعتراضات رو یا به سمت سرنگونی ببره. بسیار خوب. من فکر میکنید که گروه‌های دموکراسی خواه الان باید در این مقطع چه بکنن؟ گروه‌هایی که مثل شما فکر میکنن، گروه‌هایی که میگید سال‌هاست وسط میدون بودن، داشتن تلاش میکردن. ببینید، اولین چیزی که من فکر میکنم همه گروه‌ها، فعالا یا در واقع آنهایی که سرنگونی جمهوری اسلامی رو میخوان باید ازش عبور بکنن، گذشتن از یک سری از ابزارها و یک سری از کارهای دستمالی شده و بی‌نتیجه، مثل اینه که یه سری چهره رو بیارن دور هم جمع بکنن و تلاش بکنن اعلام یه ائتلافی بکنن و فکر بکنن از این طریق سرنگونی اتفاق میفته. اونم چه چهره‌هایی که نه از دل اون میدان، چهره‌هایی که نه وصله به یک در واقع جمعیت، نه وصله به یک گروه فعالی داخل میدان، چهره‌هایی که ببینید، من مثال براتون میزنم، من 401 رفتم زندان، اومدم بیرون، یهو دیدم یک نفری داره صحبت میکنه مثلا توی همین رسانه‌ها، گفتم ایشون کیان؟ گفتن ایشون لیدر جنبشن. گفتم کی لیدر جنبش شدن؟ گفتن بازیگر بودن ایشون. خب لیدر داره ساخته میشه، چهره داره ساخته میشه، 2 روزه بعد 3 روز بعد نمیفهمید چه اتفاقی برای اینا افتاد. ولی این حرفتون تناقض نداره با چیزایی که قبلا گفتید؟ چون چهره دقیقاً همینطور هست دیگه. یعنی شما یه فعالی هستید، در طی مبارزه تبدیل به چهره میشید، در حالی که مثلا یه شخصی مثل رضا پهلوی 50 ساله که او داره در این حوزه به عنوان اولین مبارز علیه جمهوری اسلامی خودش رو معرفی میکنه. به هر حال خانم قاضی زاده، ببینید، این بحث اینی که یه سری چهره ها با هم ائتلاف بکنن، خب و چهره هایی که ثبت شدن توی این سالها، واقعا نیازه که من اسمشون رو بیارم، چون واقعا خودم چنین تمایلی رو ندارم، چون نمیخوام بحث رو شخصی سازی بکنم. خب این یه بحثه. وقتی که صحبت از کسی مثل آقای پهلوی داریم میکنیم که بله ایشون به این دلیل که در واقع بچه شاه قبلی هستن، از ابتدا این امتیاز رو داشتن که به هر صورت به لحاظ سیاسی مطرح باشن، هر چقدر هم که خودشون نخوان، هر چقدر هم که خودشون نتونن، همه اینها از ابتدا این امتیاز رو داشتن. بله. خب ولی شعارهای مردمی هم هست دیگه. الان داریم می‌بینیم که مردم تو خیابون دارن شعار میدن در حمایت از ایشون. اون رو چی کار می‌خواید بکنید؟ من خدمتتون عرض کردم بخشی از مردم، حتما که آقای پهلوی هم بین بخشی از مردم طرفدار دارن، مخصوصا وسط چنین استیصال و سرکوبی. بهتون من دارم میگم داعش توی ایران طرفدار داره. یعنی واقعا مثلا از این که نمیتونیم نه حقانیت سیاسی نتیجه بگیریم، نه مثلا اتحاد برای رسیدن به سرنگونی. خب داعش که با رضا پهلوی قابل مقایسه نیست، 2 تا بحث کاملا جداست. ولی بحث من چیز دیگه خانم حسین زاده. چون وقت خیلی کمه. شما دارید تنها معیار رو میذارید طرفداری، معیارهای دیگر رو میشه بگید؟ من معیار نمیگذارم. من میگم شما اگر که دارید اشاره میکنید به این که به هر حال یک جنبشی وجود داشته، الان همین جنبش اگر در خیابان ازش سراغ میگیرید داره اسم او رو میبره. جواب اونها رو چی میدید که دارن شما میتونید بگید عربهای خوزستان، کردها، بلوچها طی 47 سال گذشته، درسته؟ اون نیروی اجتماعی که توی زمین مادی، نه امروز بگه برید به فلان اصلاح طلب رای بدید، فردا بگه که حمله نکنید به ایران، پس فردا بگه که تو رو خدا حمله بکنید. اون نیروی اجتماعی که 47 سال به خاطر زیست اجتماعیش، به خاطر حیات مادیش با این رژیم تحت سرکوبش بوده و علیهش مبارزه کرده، چرا امروز داره سخت‌تر میاد بیرون؟ من میگم آقای پهلوی میخوان اتحادی رو ایجاد بکنن، میخوان کمکی بکنن. ببینید اصلا اساسا اینی که واقعا به نظر من شکلی از بیشرمی میخواد، هر نیروی سیاسی، هر نیروی اجتماعی باید شکلی از بیشرمی داشته باشه که چنین در واقع اعتراضاتی و چنین جنبشی که این همه گروه‌های متنوعی توش بودن بیاد بگه که نه اینا. دقیقاً سوال من از شما اینه خانم حسین زاده، اون گروه‌های متنوع باید چه بکنن در این مقطع؟ اون گروه‌های متنوع باید با آقای پهلوی ائتلاف بکنن، برن مقابلش بایستن، باید چه کاری بکنن وقتی شرایط امروز ایرانه؟ اگر که از اون بحث پوسیده چهره و چهره محوری و ائتلاف مبتنی بر چهره عبور بکنیم، بخش دوم پاسخم به این برمیگرده. ببینید مردم توی ایران
طی سالهای گذشته یک روند رو به پیشی رو داشتند توی شدیدترین سرکوب. یعنی دیگه ما شاهد بودیم توی 2 روز 1500 نفر رو لااقل کشتن. خب توی چنین وضعیتی اینها پیشروی کردند و جنبش سرنگونی رو تا اینجا آوردن. گروه‌های مختلفی از مردم هر کدوم به سهمی. بحث اینه که یه بخش اکثریت مطلق مردم، چیزی که الان واضحه اینه که نمیخوان رژیم جمهوری اسلامی رو. یه کاری که فعالان، کنشگران، نیروهای اپوزیسیون، یه کار خیلی ساده، خیلی سهل و ممتنعی که همه این سالها میتونستن بکنن، هنوزم میتونن بکنن ولی نمیکنن، چیه؟ همین که از آنچه که مردم انجام میدن یاد بگیرند و همون رو قوت مردم، ضعف مردم، همه اینها رو بیارن تکثیر کنن و بهشون برگردونن. خانم قاضی زاده، قطعه اینترنتی که الان اتفاق افتاده 98 اتفاق افتاده. آزاد شدن شهر که الان اتفاق افتاده 10 بار قبلا اتفاق افتاده. چه چیزی موجب انسداد میشه؟ کدوم نیروی سیاسی، کدوم رسانه اپوزیسیون، کدوم فعال رفته دنبال این بگرده که آقا چه اتفاق، مردم چطوری سازماندهی کردن؟ شما که ته کاری که میتونید بکنید اعلام ائتلاف و چیزه، مردم چجوری خودشون رو سازمان دادن جلوی اون خیلی اوباش و قاتلین که تونستن پیش برن، تونستن بهشون غلبه بکنن. خب خانم حسینی زاده، شما به عنوان یک فعال و یک کسی که تو دانشگاه هم روی این حوزه ها متمرکز بودین، اصلا کارهای دانشگاهی که شما کردید، پروژه های دانشگاهیتون، پایان نامه‌تون راجع به همین موضوع ها بوده. من سوالم دقیقاً از شما، فردی مثل شما همینه. اگه ما در 8 سال گذشته دائم می‌بینیم که اپوزیسیون در داخل میره یک مسیری رو و با سرکوب بسیار شدید متوقف میشه، راهکار عبور از این بنبست چیه؟ یک موردش رو گفتم. یک موردش اینه کار نیرویی که میخواد به نوعی نه رهبر، به نوعی راهبر باشه، همینه. از مردم میگیری و به مردم برمیگردونی. خب چرا این کارو نکردید شما؟ جواب داده، میگیری و به مردم برمیگردونی. خود شما چرا این کارو نکردید؟ خانم قاضی زاده، این کارو کردیم. یعنی تلاشمون رو کردیم. خب ولی مثال میشه بزنید؟ ببین، من اولین بار به شخصه 2 تا گزارش جامع تحت شدیدترین سرکوب، 2 تا گزارش جامع در مورد اعتراضات 98 و 401 نوشتم. تا وقتی که دستم زیر ساطور جمهوری اسلامی بوده که هنوزم هست در واقع، ولی اومدم الان بیرون، میخواستم منتشرشون بکنم. ولی بحث اینه که اون خیلی جالبه، این تلاش ها میشه. خب مثلا من در همون گزارش ها رفتم 1 سال مثلا برنامه های شما رو، برنامه های اینترنشنال رو نگاه کردم ببینم از چه چیزهایی صحبت شده اساسا. تا 1 سال بعد از 98 من و خیلی برام جالب بود که رسانه های اپوزیسیون توی این مملکت 1 بار تحلیل محتوا نشدن، تحلیل محتوای انتقادی نشدن. یعنی اپوزیسیون ما وله. یعنی ببینید بحث این نیستش که من نمیخوام چیزی رو بزنم. اگه یکم انتقاد از خود داشتیم، اگر یکم برمیگشتیم ضعفامون رو نگاه میکردیم، خب دوباره شاهد این نبودیم که امروز من و شما اینجا بشینیم صحبت بکنیم و توی قلبمون 1000 اضطراب داشته باشیم. خب همین تشتت، همین مشکلات، فکر نمی‌کنید دلیل منطقی برای اون فردی باشه که جونش به لبش رسیده در این لحظه و میخواد بالاخره این شرایط تموم بشه، بره سراغ یک کسی که الان به هر حال دفترچه اضطرار رو منتشر کردن پادشاهی خواهان، یک برنامه و یک پلنی دادن. حالا ممکنه افرادی مثل شما به شدت انتقاد داشته باشن بهش، ولی به هر حال شما میگید که اون رو ول کنن، بیان به یک گروه هایی که هیچ پلنی نمیدن، برنامه مشخصی نمیدن گوش بدن. نه من اینو نمیگم خانم قاضی. ببینید من اینو نمیگم. من 2 تا چیز رو دارم میگم. من میگم اول، خب اون کسی که توی خیابون جونش به لبش رسیده، خب و میخواد این وضعیت به هر نحوی تموم بشه، خب من خیلی از دوستان خودم هستن که اینطورن که بریم بیرون کشته شیم، بهتر از اینه که این وضعیت رو تحمل بکنیم. خب و این چیزیه که امروز در موردش اساسا نمیشه صحبت کرد. خب ولی فقط مردمی نیستن که توی اصفهان، توی تهران، توی شیراز نشستن، خب
و قرار نیست خیلی از چیزا، خیلی از سرکوباشون ادامه پیدا بکنه، ضمن اینکه قراره خیلی از سرکوباشون هم ادامه پیدا بکنه ها. ما مردمی رو داریم که اینها تاریخ معاصر ایران نشون داده که پیشران اصلی انقلاب ها هستن و اینها خب وقتی که دارن همون جزوه اسمش رو یادم رفت چیه اضطراری رو میخونن، وحشت میکنن. خانم قاضی‌زاده، من بحثم اینه که این نیرو اومده با این ادعا اومده که میخواد اتحاد ایجاد کنه. کو اتحادت؟ متوجهم. آقا من خیلی دلم میخواست یا لااقل میگفتی اتنیکا حقوق دارن، محض فریب و ریا، نمیگفتی اسم قوم بیارید یعنی تجزیه طلبی. متاسفانه وقت ما زیاد نیست. میگفتی اونایی که حرف از عدالت اجتماعی هم میزنن حق دارن، نمیگفتی خوب آخوندا خوب کردن چپا رو خوابوندن سینه خاوران، ما بیایم بیشتر میکشیم. من فقط یک چیزی رو میخوام، نه خطاب به مردمی که جونشون به لبشون رسیده، حق دارن. میدونید یعنی این مردمی که میرن دیگه یا میکشن یا کشته میشن یا میندازن این رژیم لعنتی رو یا کشته میشن. حرفی با اونا اساسا توی جایگاهی ماها نیستیم که در اون مورد صحبت کنیم. من فقط میخوام با اون نیروهای دموکراسی خواه و اون نیروهای اجتماعی که سر این موضوع تردید دارن صحبت بکنم. خیلی از این نیروها میترسند که این ترس یک در واقع پیشینه واقعی تاریخی داره و یک آینده پیش رویی که میتونه اصلا دور نباشه. میترسند از اینی که دوباره با این همه خون، با این همه تقلا، دوباره استبداد، دوباره در واقع غارت، اشغالگری باز تولید بشه. من فقط میخوام این رو بگم که این نیروهای دموکراتیک اگر که توی افتراق خودشون، اگر که توی در واقع بیعملی بخوان بمونن، اتفاقا همون روندهای تاریخی رو باز تولید کردن. ما بارها در تاریخ معاصرمون شاهد بودیم که نیروهای دموکراتیک سر به زنگاه، سر افتراقاشون وایستادن و شکلی از بیعملی در واقع نتیجه شده. به وضوح که ما تمام شده. متوجه همه احساسات و همه نگرانی ها هستم و ممنونم از اینکه وقت گذاشتین در این شرایط با من صحبت کردید. وقت ما الان تموم شد، امیدوارم فرصت دیگه ای باشه برای صحبت های بیشتر و ممنونم از شما.